دوستای عزیز السلام علیکم، شما رو خوش آمدید میگم به آشپزخانه نوری علی. امروز بازم یک بار دیگه در خدمت شما هستم با یک رسیپی کاملا جدید که نام از این رسیپی ما یا غذایی که امروز با شما ویدیو میکنم به نام لایدام است که البته این غذا بسیار مزه‌دار است و در امره گوشت، امره کوفته، امره گوشت و امره مرغ پخته میشه که امروز ما در نظر دارم که به امره کوفته با شما این غذا را پخته کنم. امیدوار هستم که رسیپی ما را خوش کنین، پخته کنین و از پخته کردنش و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیز، برای پخته کردن لایدام ما ضرورت داریم به برنج که ما تقریبا 1 کیلو برنج بسمتی یا سیله را ما 3 ساعت پیشتر اینجا تر کرده موندیم و همچنان نیم کیلو گوشت کوفته گوساله است. امروزی سیر تازه، 1 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق چایخوری مساله پلو، 1 قاشق چایخوری گشنیز خشک، نیم قاشق چایخوری مرچ سیاه، نمک به قدر ضرورت. همچنان ما ضرورت داریم برای 1 قاشق رب بنجارومی و در اینجا ترکاری‌های تازه را که ما ماندیم، البته به خاطر پخته کردن کوفته ما ضرورت داریم به پیاز و بانجان رومی، شبت تازه که ما در بین کوفته علاوه میکنم که البته بسیار خوشمزه و خوشبوی میآید و 2 دانه از این مرچ تازه سرخ دارم و 2 دانه مرچ دلمه دارم که ایره باز بعدا به شما نشان میتونم که چی میکنیم. برای پخته کردن لایدام گوشت را که ما به شما معرفی کردم، البته گوشت کوفته است. گوشت کوفته خود البته به شکل کوفته سالن کوفته پخته میکنیم که نمو پیاز و سیر و این چیزا در بینش علاوه میشه و به شکل کوفته پخته میشه. کلا ما امی پیازایی که در نظر دارم میره در ماشین لایدام میکنم و بعد از او به شما نشان میدم که چی میکنم. پیازایی که من در ماشین خود انداختم یک کمک ایره جوکوی کردم به این شکل. یک کم از ایره من میگیرم به خاطر پخته کردن کوفته و باقیش در مغز کوفته یک جای میکنم. یعنی سیرایی که دارم بهش من لازم. پیاز به این شکل میده کردم، البته به طور معمولی که در بین کوفته خود پیاز ما یک جای میکنیم. اینا لازم شبت تازه که من دارم یک کمک از این در بین کوفته خود گرد میکنم و اینا ماشین میکنم. پیاز امره شبت و سیر تازه من اینجا از ماشین کشیدمش. اینا لمی گوشت امرهش مندازم و همچنان این مسالجاتی که بر شما گفتم از هر کدام از یک قاشق چایخوری در بین گوشت خود اضافه میکنم. 1 قاشق مساله پلو، 1 قاشق گشنیز خشک و نیم قاشق چایخوری مرچ سیاه و نمک به قدر ضرورت. اینا ما تمام از این مواد امره گوشت خوب مکس میکنم. عزیز، ما اینجا گوشت امره پیاز و شبت و سیر و همه چی مساله اینجا مکس کردم. تقریبا یک مدت 3 دقیقه خوب مشت کردم تا کیف شود. اینا لیر اینجا میمونم آماده میشیم به خاطر پخته کردنش و روغن ما در دیگ ماندیم. پیاز که ما جدا کرده بودم میره در بین دیگ مندازم و میمونم که پیاز ما گلابی شود. پیاز به این اندازه ما گلابیش میکنیم. حالا می 2 دانه سیر که باقی مانده ایره ما در بین ازی تراشک میکشم در بین پیاز خود و 3 دانه بانجان رومی تازه را میده کردیم به این اندازه ایره مندازم و میمونم که خوب بانجان رومی لواب شود در بین ازی پیاز. دوستان عزیز، به خاطر بانجان رومی زود نرم شود یا زود لواب شود ما نمک که در نظر دارم نمک را اضافه میکنم و نمک کم میندازم به خاطر که در مغز گوشتم من نمک انداخته. بانجان رومی را همراه پیاز و سیر تقریبا مدت یک 6-7 دقیقه
ایره ماندم که خوب بانجان میلوب شود. حالا وقت رسیده که من می مسالای خود که در نظر دارم در بین از اضافه میکنم و پیش از مساله باید بگویم که ما برای پخته کردن از این غذا به لعاب بسیار زیاد ضرورت داریم برای لایدان. لعاب گوشت ما باید بسیار زیاد باشه، از خاطر من یک قاشق کلان بانجان میرم در اضافه میکنم. حالا وقتی مساله است من یک قاشق چایخوری زردچوبه میندازم، یک قاشق چایخوری مساله پلاو یا چار مساله، یک قاشق چایخوری گشنیز خشک و نیم قاشق چایخوری مرچ سیاه. این مواد خشکم خوب برای لعاب خود مکس میکنیم تا اینکه پخته شود. من تقریبا مدت یک 5-6 دقیقه تمام مساله را ماندم که خوب باید مکس شود یا پخته شود. حالا ببینید لعاب من بالکل به سر روغن آمده. حالا وقتی است که من او جوش کردیم، او جوش هم میندازم و بعد از او کوفته را در بین او انداخته پخته میکنم. البته او ما تقریبا به مقدار 6 کیلوست. دوستا او بالکل جوش است. حالا من تقریبا می کوفته را کلا کرده در بین لعاب میندازم که تا پخته شود. تمام کوفته را کلا کرده در بین لعاب خود انداختیم. ایناله ایره تقریبا به مدت یک 20 دقیقه میمانم که کوفته پخته شود و بعد از او که پخته شد به شما نشان میدم که چی میکنم. دوستای عزیز مدت 20 دقیقه ما کوفته را ماندم که پخته شد. باید بگویم که این رسیپی یا پلاو لایدام ای دم پخته میشه، البته در بین میوه یا سوپ کوفته پخته میشه. با او خاطر من تمامی کوفته‌ای که پخته شده ای را میکشم در کاسه و برنج میندازم در بینش تا که برنج ما پخته شود و در وقت که دم گرفت و بعد از او کوفته را پس در لای برنج خود میبرم. دوستان حالا من می برنج در بین از او میندازم. برنج امرای زمی در بین لعاب کوفته انداختیم. برنج نرم است، یعنی من 3 ساعت پیشتر کرده بودم، ضرورت نداریم که تو بسیار آب زیاد در بینش بندازیم، فقط یک کمکی که موقع که برنج پخته شده ایش. ما تقریبا مدت 20 دقیقه برنج در بین مواب سالند کوفته پخته کردیم، یعنی برنج مینا او خود بیخی خوش کرده. حالا وقت رسیده که من امی کوفته را دوباره در لای برنج خود میمانم و امی مرچای دلمه و شبتم که دارم در پالویش و برنج خود باید زود دم میدم. باید بگویم که کوفته خوب صحیح در بین برنج باید که گول شود، خاطر که خوب صحیح دم بگیره. اینجای خودم در سر کوفته دور میتونم. من حالا این مرچای دلمه که من داشتم میارم در بغلکای برنج خود میمانم که خوب صحیح دم بگیره و از این شبت تازم که دارم میکمه که در سرش میمانم. تقریبا یک قاشق چایخوری زیادتر مساله پلاو میندازم و یکمان که تقریبا 2 قاشق دمخوری اوم که تمیلواب یک جای بود میندازم. باید به خاطر دم دادن سراخش کنم. اول درجه حرارت در میدیم های میمانم که کمک خود برنج اوش خوش کنه و بعد از او در حرارت کم میمانم بر 25 دقیقه که دیگه خوب صحیح دم بگیره و بعد از او بر شما نشان میدم که چطور آمده دیگه. اوکی دوستای عزیز، برنج خوب صفا دم گرفته. این حالا ما میخوایم که تمام از این مواد که یک دیگه مکس کنم و بعد از او در غوری بکشم. دوستای عزیزی بود لایدامه که من امروز برای شما پخته کردم. بسیار خوشبوی از آشپزخانه ما میاله، بوی کوفته، بوی شبت و بوی خود از این پلاو بسیار مزه‌دار است. انشالله که شما هم از این ویدیو استفاده کنین، پخته کنین، نوش جان کنین و در کامنت بر من نوشته کنین که چه رقم آمده.
و من در آخر از همه دوستای عزیز تشکر میکنم از اینکه چینل مرا سابسکرایب میکنین، لایک میکنین و کامنت میگذارین. امیدوار هستم که ویدیوهای مرا با دوستایتان با فامیلایتان شیر کنین و تا ویدیوهای بعدی با رسیپی بسیار جدید دیگه همه شما عزیزا را به خدای کریم رحیم میسپارم. خداحافظتان.